تا حالا فکر کردی چقدر بار سنگین داری رو دلت؟ نه اون چیزی که روی دوشت حمل میکنی، نه اون دردایی که تو دلت سنگینی میکنه، اونا رو میگم. اون عذاب وجدانایی که نمیتونی ولشون کنی، اون کینه هایی که آرامشتو میدزدن، اون قصه هایی که پشت یه لبخند قایمشون میکنی. زندگی به اندازه کافی سخت و سنگین هست. چرا باید این وزنا رو از دیروز و گذشته تا الان با خودت حمل کنی؟ وقتش ببخشی بقیه رو، خودتو، گذشته‌تو. بذار اون وزنه‌ها رو زمین، چون بار سنگین گذشته تو دستات باشه نمیتونی پرواز کنی هر چقدر بال بزنی. ما گفتیم